توبه الله راضی میکنه. اما این سوالو از خودمون بکنیم، بارالها کدوم توبه تو رو راضی میکنه تا تو دوباره مال ما باشید و ما هم عباد تو باشیم، بندگان تو باشیم. اون توبه توبه نصوح هست. توبه نصوح توبه است که 5 شرط داشته باشه. یک، خالصا لوجه الله باشه، توبه شهرت و ریا نباشد، توبه به خاطر مردم نباشد، توبه خالصانه بین خودت و ربت باشد. دوم، ترک اون گناه بکنیم، کوتاهی کردیم، تقصیر کردیم، ترک بکنیم. سوم، هر وقتی که گناه گذشته یادمون بیاد اظهار پشیمانی و ندامت بکنیم و از خدا طلب عفو و بخشش بکنیم و پشیمان بشویم. شرط چهارم، تصمیم نهایی و قطعی بگیریم که تحت هیچ شرایطی اگر زمینه اون گناه از بیشتر فراهم بشه و مهیاتر بشه به اون گناه بر نگردیم. و شرط پنجم این که توبه قبل از وقت باشد. توبه بعد از وقت به درد نمیخورد و وقت 2 وقت است. سکوت رو رعایت بکنن که حواس من پرت میشه. هوا خیلی خنکه، همه چیزم هست، فقط سکوت رو رعایت بکنن. توبه قبل از وقت باشه. منظور از وقت چیه؟ 2 وقته، یکی وقت خاص و یکی وقت عام. وقت خاص هر انسانی اجلش هست. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند اگر روح انسان به حلقوم انسان رسید، در توبه تو صورت اون فرد بسته شده. من مات فقط قامت قیامته. کسی که اجلش رسید قیامت اون شخص برپا شده. و وقتی روح به حنجره و حلقوم رسید، خداوند در توبه رو در صورت اون شخص میبندد. دیگه توبه کارساز نیست، دیگه توبه جواب نمیدهد، دیگه توبه نجات نمیدهد، دیگه توبه کمک نمی کند، دیگه توبه انسان رو ربانی نمی کند، دیگه توبه انسان رو به خدا نزدیک نمی کند. کاری نکنید که وقت توبه خودمون رو به تأخیر بندازیم و قبل از وقت توبه نکنیم و بعد زمانی متوجه بشیم که باید توبه بکنیم که دیگه در بسته می شود. شاعر می گوید چون توانستم ندانستم، چون که دانستم نتوانستم. اون موقع که میتونستم، جوان بودم، میتونستم توبه بکنم، امروز فردا میکردم. نه، هنوز زوده، هنوز وقت هست، هنوز حیفه که خودمون رو دل مرده بکنیم. بذار عیش و نوش دنیا بکنیم، قبل از مردن یه روزی توبه میکنیم. همینجور امروز فردا، امروز فردا، امروز فردا. یک دفعه یک صحنه پیش میاد که فرصت توبه به انسان نمیده.